سلام، وقت بخیر. تو این ویدیو میخوایم در رابطه با رکورد صحبت بکنیم و ببینیم چی هست، به چه دردی میخوره و فرقش با کلاس چیه. یکی دو سالیه که در واقع 2 سال یا 3 سالی هست که مایکروسافت یک نوع جدیدی از در واقع داده رو برای ما معرفی کرده به نام رکورد. من اینجا یک کلاسی دارم به نام مای کلاس که 2 تا پروپرتی داره به نام نیم و فامیلی. خب طبیعتا بخوام الان ازش یه دونه اینستنس بگیرم، خیلی ساده میگم مای کلاس مساوی است با مثلا مای کلاس مساوی است با نیو، بعدش مثلا میگم مای کلاس دات نیم مثلا مساوی است با عباس و مثلا مای کلاس دات فامیلی مثلا مساوی است با حسن زاده. این الان یک کلاس. حالا فرض کنید که من میخوام یک کانستراکتور برای این کلاس درست بکنم، یعنی به جایی که من به این شکل پروپرتی ها رو جدا مقدار بدم، بخوام داخل این متدم بزنم دیگه. در اصل میشه کانستراکتور. اگر کانستراکتور نمیدونید چیه، ویدیو کانستراکتور تو دسکریپشن میذارم ببین. خب طبیعتا میایم اینجا، یا میتونیم خودمون دستی بگیم سی تور از اسنیپ کد استفاده بکنیم و بعد اینجا مثلا بگیم استرینگ درست کن به نام نیم و بعد داخلش بگیم که مثلا این پروپرتی رو مساوی این قرار بده، یا اینکه از ویژوال استودیو استفاده بکنیم و انتخاب بکنیم و بگیم یه دونه کانستراکتور برای ما بساز که اینا رو بگیره و مساوی این قرار بده. الان ببینید اینجا به ما خطا میده و ما رو مجبور میکنه که این دوتا رو بهش بدیم. چرا؟ چون فقط یک کانستراکتور داریم. خب طبیعتا یک کانستراکتور دیگه خالی اگه درست بکنیم این ارور خطامون رفت میشه. خب این کلاس. حالا من میام یک رکورد درست میکنم نظیر همین کلاسم و میام این دوتا رو با هم مقایسه میکنم. برای ساخت رکورد خیلی ساده است. میگیم رکورد و بعدش اسمش رو میزنیم مثلا مای رکورد، بعد پرانتز رو باز میکنیم و اون تایپ ها و مقادیری که میخوایم رو توی پرانتز باید براش مشخص بکنیم. مثلا الان ما اینجا استرینگ نیم و فامیلی داریم و همین کار رو اینجا انجام میدیم. میشه استرینگ نیم و استرینگ فامیلی. تمام. من الان رکوردم ساخته شد و حالا میتونم ازش اینستنس بگیرم. همینجا شما میتونید فرقش رو ببینید برای کلاس چند خط ما کد زدیم، چقدر کار انجام دادیم، ولی رکورد با یک خط تعریف شد به همراه کانستراکتور. دیگه شما وقتی رکورد رو درست میکنید یک کانستراکتور سرخودم دارید داخلش درست میکنید و بدون این مقادیر این رکورد شما دیگه اصلا درست نمیشه. برای مثال من اینجا کلاس با کانستراکتور زدم و اینجا مثلا میزنم عباس، اینجا میزنم حسن زاده. یه دونه رکورد من اینجا میذارم، میشه مای رکورد به اسم مای رکورد. ببینید اینجا که نیو میکنید دیگه شما رو مجبور میکنه که مقادیر رو بهش بدید. باید اینا رو بهش بدید. در از کانستراکتور رو به همراه خودش میسازه. یکی از فرقای اولی که داریم میگیم همینه. پس رکورد یک کانستراکتور سرخود داخل خودش داره. اینجا میشه عباس، اینجا حسن زاده. این فرق اولش. فرق دوم، رکورد اصطلاحاً ایمیوتیبل هست، یعنی غیر قابل تغییر هست و این به صورت ریشه‌ای و بنیادینه. الان برای مثال من اینجا کلاسمو درست کردم و اینجا میزنم کلاس داد مثلا نیم رو تغییر میدم، اسمشو میزنم تست و اوکی و کار میکنه. ولی دیگه شما نمیتونید این کار رو برای رکورد انجام بدید. شما دسترسی دارید. ببینید اینجا رو پروپرتی نگاه بکنید. پروپرتی نیمتون فقط get داره و اینیت یعنی چی؟ یعنی اینکه فقط موقع تعریف اولیه میشه توش مقدار داد و دیگه از گتش فقط ما میدونیم استفاده بکنیم و دیگه هیچ ستی نداره. الان من اینجا بذارم نیم مساوی است با تست، کامپایلر به ما خطا میده. میبینید اصلا نمیذاره تغییرش بکنیم. پس رکورد برای زمانهایی که شما میخواید مطمئن باشید که دیتایی که مثلا دیتابیس گرفتید یا از جای گرفتید دست نخورده میمونه، از رکورد باید استفاده بکنید. فرق سوم، من اینجا میام کلاسمو یه کلاس دیگه درست میکنم. مثلا اینجا میزنم مای کلاس 2. ببینید دقیقا مقادیرش یکیه. ببینید اینجا زدم مای کلاس 1 و مای کلاس 2، مقادیرش هم دقیقا یکیه. درست؟ الان میخوام این دوتا کلاس رو با هم مقایسه بکنم. میشه بول مثلا مای کلاس. میخوام ببینم آیا این دوتا کلاس با هم برابر هستن یا نمیشه. مای کلاس 1 آیا مساوی است با مای کلاس
2. به نظر شما نتیجه این مقدار چی میشه؟ خب طبیعتا ما الان چشمی داریم نگاه میکنیم، دوتا از نظر خودمون برابر هستن. آیا از نظر سی شارپ هم برابر هستن؟ جواب این سوال خیر هست. اینجا به ما فالس برمیگردونه. نگاه بکنید اینجا مایکل استیف من فالسه. چرا فالسه؟ چون از طریق هشی میاد این رو با هم مقایسه میکنه. و فرق سوم ما اینه که توی رکورد ما دیگه این مشکل رو نداریم. برای مثال اینجا من رکورد 2 اینجا رو نگاه بکنید، میشه بول مای رکورد دیف مساوی است با مای رکورد 1 مساوی است با مای رکورد 2. اینجا رو نگاه بکنید. الان اینجا ببینید مای رکورد دیف من ترو هست. چرا ترو هست؟ چون مقدار پروپرتی ها و مقدار پروپرتی هایی که داخلشه با هم برابره و مقدار ترو برمیگردن و این هم یکی از فرق های مهم رکورد و کلاس هست. خب طبیعتا کلاس خیلی پیشرفته تر هست. شما دستتون باز هست اینجا انواع اقسام پروپرتی ها و این چیزها رو تعریف کنید، ولی رکورد این قابلیت ها رو نداره و رکورد از اسمش که مشخصه بیشتر برای ذخیره سازی داده هایی که شما میخواید به عنوان یک فیلد داده ای یا ردیف ازش استفاده بکنید کاربرد داره. اما تو رکورد یه سری کارهای پیشرفته تر هم میشه کرد. مثلا میتونید اینجا اوکولاد رو باز و بسته بکنید و اینجا مثلا یه پروپرتی درست بکنید به نام تست و این پروپرتی هم ست داره و هم گت داره، یعنی دیگه ایموتیبل نیستش و اینجا میتونید از اون پروپرتی استفاده بکنید. مثلا مای رکورد داد تست مساوی است با مثلا 5 یا میتونید مثلا متد درست بکنید مثلا get test اینجا یه متدی که مثلا نیم رو میگیره و بعد ازش اینجا استفاده بکنید. ببینید اینجا متد get test هست و میتونید ازش استفاده کنید. ولی خب قابلیت های پیشرفته تری اگر بخواید بهتره که از کلاس استفاده بکنید. یا حتی ارثبری هم یه جورایی نصف و نیمه تو رکوردمون کار میکنه. اینجا مثلا ما یه رکورد داریم، یه رکورد دیگه میزنیم به اسم رکورد پرنت رکورد، یه استرینگ مثلا چنل داره. اینجا میتونید ازش ارثبری بکنید، مثلا بذارید پرنت رکورد ارثبری میکنید منتها چون رکورده دیگه باید این مقدار رو بهش بدید دیگه، مثلا کد ایزی ام اس. بعدش الان این مقدار چنل الان منتقل شد به مقدار رکوردمون. اینجا نگاه بکنید، اینجا میذارم مای رکورد داد، ببینید اینجا چنل منتقل شد به رکورد. ولی خب طبیعتا خیلی چیز جالبی نمیشه، بهتره اینجوری از رکورد استفاده نشه. خب طبیعتا قدرتی که توی کلاس دارید توی رکورد ندارید، ولی خب از اون برم رکورد سرعت بیشتری داره، طبیعتا بخواد ایموتیبل هستش، کانستراکتور سرخود داره، این قابلیت برابر شدن رو داره و چیزهای دیگه. خب طبیعتا این کار رو برابر بخواید برای کلاس انجام بدید، اینجا من قبلا توی ویدیو اپراتورمون گفتم دیگه که توی دسکریپشن میذارم ببینید. در واقع عملگر مساوی ترو یا فالس برمیگردونه، درسته؟ پس ما ترو یا فالس باید برگردونیم که اینجا بولیان میذاریم، بعد میذاریم اپراتور، بعد اپراتورمون رو میذاریم و بعد کلاس A یا B. کلاس A مون خب طبیعتا یکیش این ور یکیش اون ور که نتیجه رو باید اینجا تعریف کنیم دیگه. اینجا مثلا باید بگیم return مثلا a.name مساوی است با a.name مثلا و a.family مساوی داره. اینجا براش تعریف کردیم که اگر این دوتا برابر بود ترو هستن یا برابر هستن یا فالس هستن دیگه. خب چون ما تروش در واقع برابر رو گذاشتیم، خب مخالف هم باید بذاریم، اینجا برعکس میذاریم دیگه. میبینید برای کلاس چقدر در واقع توی مسائل ساده به سختی میخورید، ولی توی رکورد این مشکلات دیگه وجود نداره. خسته نباشید تا ویدیو